گبه رهنا شونشینی نقل شبه رهنا چندی تی سرسختی دبوی رهنا تی مرد بوری زوری بوی رهنا رهنا گلی. سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که مثل همیشه حالتون خوب باشه. من مرتضی هستم و امروز قراره با هم گردشی داشته باشیم در شنبه بازار یا خشتی پورت بازار لنگرود. امروز شنبه 29 دی ماه و ساعت حدود 10 صبح. در زبان شرق گیلانی به پل پورت گفته میشه و به خاطر نزدیکی این بازار به پل خشتی به پورت بازار معروفه. این بازار در روزهای شنبه و چهارشنبه برگزار میشه. پل خشتی لنگرود از جاهای دیدنی و زیبای این شهره. به صدای زیبای پرنده ها دقت کنید. همزمان با این بازار، بازاری هم در کنار پارک فجر لنگرود برگزار میشه که به پارک بازار معروفه. ولاگ بازار جمعه های لنگرود رو که در کانال قرار دادیم دقیقاً در همین مکان برگزار میشه. لینک جمعه بازار لنگرود رو هم براتون در قسمت توضیحات ویدیو قرار دادم. از پارک بازار شنبه و چهارشنبه لنگرود هم به زودی ولاگی برای شما عزیزان ضبط خواهیم کرد. زیبایی این رودخونه واقعا این بازار رو جذاب کرده. عطر محصولات تازه و محلی که توسط زنان زحمتکش عرضه میشه، شور و شوق مردم، فروشنده ها، واقعا با ویدیو قابل انتقال نیست. ما این ولاگ رو از انتهای بازار ماهی فروشان آغاز کردیم و سپس روی پل خشتی دوری خواهیم زد و در نهایت به بازار روز خواهیم رفت. همینطور که در ویدیو میبینید فروشنده ها در حال چوب زدن یا مزایده ماهی هم هستند. به خاطر فروش خودکار که یک پرنده مهاجر است و ممنوعه، ما سریع از این محل رد میشیم چون فیلم برداری ازش ممکنه داستان بشه که متاسفانه تجربه درگیری در شهر دیگر رو داشتیم. شهر لنگرود در شرق گیلان و در همسایگی شهرهای رودسر، املش، کیاشهر و لاهیجان قرار داره. این شهر با مرکز استان گیلان یعنی شهر رشت حدود 60 کیلومتر فاصله داره. چند روز پیش ولاگ رانندگی و معرفی خیابان‌های این شهر رو در کانال قرار دادیم که لینک اون رو هم براتون در توضیحات ویدیو قرار دادم. اون ولاگ رو پیش از اومدن به همین بازار ضبط کردیم. لنگرود از شهرهای ساحلی استان گیلان هم است و ساحل زیبای چمخاله و چاف از شهرهای زیبا و ساحلی این شهرستان است. از جاهای دیدنی شهر لنگرود علاوه بر بازار هفتگی، بازار ماهی فروشان و پل خشتی، ساحل زیبای چمخاله، منطقه زیبای لیلاکو، پارک فجر، آبچالکی یا بام لنگرود، بازارچه بانوان ملاد، استخر کومله، روستای زیبای پرشگو و روستاها و مناطق زیبا در اتاقور و کومله اشاره کرد. از سوغاتی جالب این شهر ماهی، مرکبات مثل پرتقال‌های پرشگو، کلوچه جوادیان، صنایع دستی، برنج، نانبرنجی، چای و هندوانه‌های شیرین چاف اشاره کرد. از خوراکی‌های خوشمزه این شهر علاوه بر جگرکی و واویشگاه‌ها، همچنین پیراشکی داغ و بستنی آقای میرزایی میشه به ساندویچ های کتلتش اشاره کرد. مردم شهر لنگرود واقعا مهربون و مهمان نوازند و تجربه 4 ساله زندگی من در این شهر اینو ثابت کرده. اگه دوست دارید بیشتر با این شهر و جاهای دیدنیش آشنا بشید، حتما به پلیلیست شهر لنگرود کانال ما سر بزنید. لینک پلیلیست رو هم براتون در قسمت توضیحات در دسترس قرار دادم. اگر به دیدن زیبایی ها و جاهای دیدنی و بازارهای محلی استان گیلان علاقه دارید، حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید. در ضمن در کانال آشپزیمون هم آموزش انواع غذاهای گیلانی رو در فضای روستایی برای شما عزیزان قرار میدیم. لینک اون کانال رو هم براتون در توضیحات ویدیو قرار دادم. خواهشاً با لایک ها و کامنتاتون ما رو در مسیر بهتر شدن حمایت کنید و برام بنویسید که دوست دارید از کجای گیلان زیبا براتون ولاگ تهیه کنیم. در روزهای یک شنبه و پنج شنبه هر هفته در این کانال ولاگ جدید قرار داده میشه.
امیدوارم که از این گردش این بازار لذت ببرید. سلام مخلصم. کیلو چنده پرتقال؟ 25 حتی سبزی صاف کردم. سبزی اینجا صاف حتش بساط کافه از خیلی باره با ویوی پل خشتی اینجا نان تمیجان هم میشه. هم پل خشتی واقعا قشنگ. اینجا میتونیم چای بخوریم با این ویو. سال 51 میشه آثار ملی ثبت دوره ایلخانی. خانم اونجا بساط میکنم. سقف‌های سفالی خیلی باحاله. بریم اونوری دور بزنیم.
بازار اینه یه سری خانمان بازار بیمار اگر دیگه تو کنی این نارنگی چی بود؟ پاچه سیب چه قیسه؟ مال آقا میوه 40,000 میوه مال آقا 40,000 آقا قارچ درجه قارچ لوکس بوام خوش بخلیشه ولی سایزش ریزه به شیرین يبغى لي خليط بخورو بابا کجای زادون خدا شهیده نکن
چشم قربان انشالله پر خانه تو ولی بگوی بدبخت این مستاجینه های خانه سلام بگی های خانه هم باید چه مردم خواهده چه خانه؟ همه هم سبزی ارزان این لحنا شیبی این لحنا شیبی سبزی بسته ارزان قرمه ارزان خوردن ارزان همه رقا رقم با رقا همه رقا همه رقا سبزی ارزان Firuze benim Firuze. آقای سودی سلام خواهر. سبزی‌های محلی هم عرض کردیم سبزی‌های محلی تراب محلی ولنجان میان آقا میای ولنجان آیه کوکله
چه تومن الان پرتقال ارزون پیاز 20 پرتقال ارزون آمولای اصل ببر بابا انار پرتقال ارزون نارنج پرتقال ارزان نارنج پرتقال هم ارزان نه برای خانه چوزا با مریض آقا تابلو هم بگیرم تابلو
Sağ olun. Halkla bile bir şey, abi. Halkla mı çeşit?